یکی نامه بنوشت شاه زمین، به خاور خدای و به سالار چین. سری نامه کرد آفرین خدای، کجا هست و باشد همیشه بجای. چنین گفت کین نامه پندمند، به نزد دو خورشید گشته بلند. دو سنگی دو جنگی دو شاه زمین، یکی شاه خاور یکی شاه چین. از آن کس که هر گونه دید او جهان، شده آشکارا برو برنهان. گراینده تیغ و گرز گران، فروزنده نامدار افسران. نماینده شب به روز سپید، کشاینده گنج بیم و امید. همه رنج ها گشته آسان بروی، بدو روشنی اندر آورده روی. نخواهم همه خویشتن را کلاه، نه آگنده گنج و نه تخت و نه گاه. سه فرزند را خواهم آرام و ناز، از آن پس که بردیم رنجی دراز. برادر کزو بود دلتان به درد، اگرچه نزد بر کسی بادی سرد. دوان آمد از بهر آزارتان، همان آرزومندی دیدارتان. بیفکند شاهی شما را گزید، چنان کز ره نامداران سزید. ز تخت اندر آمد بزین برنشست، برفت و میان بندگی را ببست. بدان کو به سال از شما کهتر است، نوازیدنی مهتر اندر خور است. گرامیش دارید و نوشه خورید، چو پرورده شد تن روان پرورید. چو از بودنش بگذرد روز چند، فرستید نزد منش ارجمند. نهادند برنامه بر مهر شاه، از ایوانش ایرج گزین کرد راه. بشد با تن چند برنا و پیر، چنان چون بود راه را ناگزیر. چو تنگ اندر آمد به نزدیکشان، نبود آگه از رای تاریکشان. پذیره شدندش به آیین خویش، سپه سر به سر باز بردند پیش. چو دیدند روی برادر به مهر، یکی تازه تر برگشادند چهر. دو پرخاشجو با یکی نیک خوی، گرفتند پرسش نه بر آرزوی. دو دل پر ز کینه یکی دل بجای، برفتند هر سه به پرده سرای. به ایرج نگه کرد یکسر سپاه، که او بود سزاواری تخت و کلاه. به آرامشان شد دل از مهر اوی، دل از مهر و دیده پر از چهر اوی. سپاهی پراکنده شد جفت جفت، همه نام ایرج بود اندر نهفت. که اینت سزاوار شاهنشهی، جز این را مبادا کلاهی مهی. به لشکر نگه کرد سلم از کران، سرش گشت از آن کار لشکر گران. به لشکرگه آمد دل پر ز کین، جگر پر ز خون ابروان پر ز چین. سراپرده پرداخت از انجمن، خود و تور بنشست با رایزن. سخن شد پژوهیده از هر دره، ز شاهی و تاج و ز هر کشوره. به تور از میان سخن سلم گفت، که یک یک سپاه از چی گشتند جفت؟ به هنگامه بازگشتن ز راه، نکردی همانا به لشکر نگاه. که چندان کجا راه بگذاشتند، یکی چشم ز ایرج نبرداشتند. سپاهی دو شاه از پذیره شدن، دیگر بود و دیگر ز باز آمدن. از ایرج دل من همه تیره بود، بر اندیشه اندیشه ها برفزود. سپاهی دو کشور چو کردم نگاه، از این پس جز او را نخواهند شاه. اگر بیخ او نگسلانی ز جای، ز تخت بلندت کشد زیر پای.
بر این گونه از جای برخاستند، همه شب همه چاره آراستند.